جشن جمشیدی نوروز با ساز، آواز، رقص و به نمایش درآوردن هنرهای دست تعیین شد. زنان و دختران جوان ایرانی و افغانی الاصل کانادایی میزبان اصلی نمایش فرهنگی در شهر برادفورد کانادا هستند. بهار رقصنده ایرانی الاصل کانادایی با شور و شوق تمام با نمایش درآوردن رقص افغانی و ایرانی می‌خواهد فاصله ها میان مردمان کشورهای حوزه فرهنگی نوروز را پل بزند. بسیار علاقه‌مند هستم به فرهنگ خاورمیانه مثل کردستان، بلوچستان، افغانستان و دوست دارم که مرزهای جغرافیایی رو کم رنگ کنم با رقص خودم و مردم این منطقه رو به هم نزدیک‌تر کنم. هدف این دوره همی دوری از غم و کسالت زمستان و استقبال از بهار و سال نو خورشید است. ماه تحویل سال خورشیدی در آنتاریو معروف به ماه پاس از فرهنگ فارسی است. برگزار کنندگان این برنامه نوروزی میگویند با نمایش درآوردن بخش‌های از فرهنگشان تصویر واقعی مردمان ایران و افغانستان را به جهانیان خواهند داد. با نشون دادن فرهنگمون تو برنامه‌های به این شکل میتونیم اون فرهنگ واقعیمون، نه اون چیزی که به طور غلط توی مدیا در مورد ما ایرانی ها و افغانی ها هستش، میتونیم اون فرهنگ غنیمون رو نشون بدیم. در دو سال اخیر هزاران شهروند افغان در بخش‌هایی از آنتاریوی کانادا جا به جا شدند. به گفته برگزار کنندگان چنین برنامه‌ها می‌تواند دوستی‌های تازه و شناخت بیشتر میان افغان‌های تازه وارد این کشور را داشته باشد. روزای عید، روزای نوروزی می‌خواهیم که دور هم جمع شویم که یک احساس عزیز داشته باشند که ما تنها نیستیم و هنوز هم در اینجا با وجود شرایطی که در افغانستان است ما میتونیم از این روزها استقبال کنیم و این روزها را تجلیل کنیم و به فرزندان خود بیاموزانیم که ما هم یک تاریخ داشتیم. دیدن این نمایشگاه برای ملیت‌های گوناگون دیگری که در کانادا زندگی می‌کنند لذت بخش است، زیرا همواره تصویر نادرستی از افغانستان و ایران در ذهن دارد. برای من بسیار هیجان انگیز است که قادر به ایجاد یک کار با شرکای فرهنگ های مختلف هستم و از فرهنگ های آنان یاد می گیرم. بخش از فرهنگ های آنان از کتاب خانه به نمایش گذاشته می شود و این برای من لذت بخش است. پناهندگان حوزه نوروز در کانادا با برپایی رقص و از سوی دیگر به نمایش درآوردن هنرهای دستی و نمونه های فرهنگی خود تلاش می کنند تا یک بخش از فرهنگ خود را به جامعه چند ملیتی کانادا به معرفی بگیرند. احمد فرشاد صالح، تلویزیون آشنا صدای آمریکا، سیمکو.